خب شما از ما ست بامبوی 2 آبریز و 1 عدد پمپ تهیه میکنید. خب ما براتون میفرستیم، شما فقط یه زحمت بکشید، یه دونه از این ظرفای سبز، حالا هر رنگی بود، ظرف سالاد خوریه، پلاستیکی، تمام پلاستیک فروشی ها ظروف پلاستیکی میفروشن، تهیه میکنید، میخرید، داخلش دوست داشتید ماهی میندازین، داخلش سنگ میذارید، داخلش گیاه پتوس میذارین، گیاه گندمی میذارید، هر کاری که دیگه دوست داشتین انجام میدید. من الان دارم براتون دیزاینش میکنم که ببینید به چه شکله. ببینید 2 تا گیاه گندمی چقدر خوشگلی. آبنمای رومیزی میتونید داشته باشید، اقتصادی هم از قیمتش هم به نظر من مناسبه. الان بیرون شما بخواید یه دونه آبنمای معمولی تهیه کنید بعد 1,500 بابتش پول بدید.